سلام. اگر دارید این ویدیو رو تماشا میکنید احتمالا فیلم باردو رو دیدید و از لذت کشف و شهودی که توی فیلم بوده استفاده کردید. اما اگر فیلم باردو رو هنوز ندیدید، تماشای این ویدیو چیزی از لذت تماشای فیلم باردو کم نمیکنه، چون از اون دست فیلم هاییه که بارها و بارها بعد از این باید بهش برگردید. احتمالاً هوس دیدنش هر چند وقت یه بار به سراغ شما میاد. 2 ماه دیگه، 2 سال دیگه، 10 سال دیگه، تا وقتی زنده اید احتمالاً دوست دارید دوباره به باردوی خودتون برگردید و چیزی که از فیلم کشف میکنید و در درون خودتون کشف کنید. حتی ممکنه بعد از مرگ هم دلتون برای فیلم باردو تنگ بشه. باردو، وقایع نگاری نادرست یک مشت حقیقت. یک نکته رو بگم، از اولین جمله ها قرار کل داستان رو لو بدم. پس اگر از اون دسته آدمایی هستید که براتون مهم اول فیلم رو ببینید، این ویدیو رو سیو کنید و بعد دوباره بهش برگردید. به نظر من که چیزی از لذت فیلم کم نمی‌کنه. hacia allá. سریع میگم، داستان فیلم درباره آقای سیلویو گاماس، یک هنرمند مکزیکی که یک مستندساز و خبرنگاره و تمام فعالیت‌های هنریش درباره وطنش یعنی کشور مکزیک بوده و قراره که انجمن منتقدان آمریکا برای اولین بار به یک مکزیکی یک جایزه بزرگی رو بدن به عنوان یک فعالیت هنری. این جایزه به کی میرسه؟ به آقای سیلویو گاما. فیلم هایی که آقای سیلویو گاما ساخته اکثرا اتفاقا درباره ظلمیه که آمریکا به مکزیک کرده و اینها همه دوگانگی هایی که سر راه آقای سیلویو گاما قرار گرفته. به یک کشور مهاجرت کرده، اون کشور داره در مورد وطنش مستندسازی میکنه که اتفاقا اون کشور چه ظلم‌هایی به وطنش کرده و باز قرار از طرف انجمن منتقدین همون کشور بهش جایزه یک فعالیت هنری بدن. آقای سیلویو گاما انقدر تو این دوگانگی ها غرق میشه که چند روز مونده به مراسمی که قرار از آقای سیلویو گاما تقدیر بکنن سکته میکنه و به کما میشه. I don't understand you, sir. Sir? خب اگه قبل از این معنی کلمه باردو رو میدونستیم، خیلی هم احتمالاً سورپرایز نشیم از انتهای فیلم و از این داستان. باردو در فرهنگ بودایی به اون منطقه زمانی و مکانی میگن که وقتی انسان میمیره روحش به اون منطقه میره تا وقتی که دوباره به دنیا بیاد. یه چیزی شبیه به برزخی که توی فرهنگ شرق وجود داره، منتها تو فرهنگ شرق روح بعد از برزخ وارد عالم بعدی میشه، اما توی فرهنگ بودایی روح بعد از باردو یعنی همون برزخ باز دوباره وارد دنیای امروزی میشه، یعنی وارد همین کالبد میشه. فیلم با نمایش پرواز یک روح در صحراهای مکزیک آغاز میشه. یک پلان فوق‌العاده که میشه حتی 1 ساعت و 2 ساعت فقط به این پلان نگاه کرد. پلانی که احتمالاً شما توی زندگی هم تجربهش کردید، یه چیزی شبیه به خواب، یه چیزی شبیه به رویا که غرق میشید و توی اون پرواز میکنید. میشه ساعتها به این پلان نگاه کرد، به این پرواز نگاه کرد و غرق توی دنیای زندگی خودمون بشیم. این پلان میخواد به ما چی بگه؟ میخواد بگه ما قراره درباره یک روح بدونیم که در عالمی سرگردانه. حالا این روح کیه؟ توی سکانس بعدی ما یک سالن انتظار میبینیم و مردی که اونجا نشسته آقای سیلویو گاما. سالن انتظاری که شبیه به یک دالون بین 2 تا دنیاست. باز اگر بخوایم از لحاظ تطبیقی بهش نگاه بکنیم، یک چیزی شبیه به دالونی که توی فرهنگ شرق بین زندگی و مرگ وجود داره. یک نفر اون وسط منتظر بین زندگی و مرگ. به این کلمات، به این واژه هایی که این سکانس توی ذهن ما میسازه دقت بکنید. زندگی، مرگ، دالون، انتظار، مرد. کاملا داره داستان رو به صورت تصویری در ذهن ما بازسازی میکنه. میریم که اتاق
عمل، اتاق عملی که توی یک زیرزمین وجود داره و پنجره‌هاش رو به خیابونه. بچه‌ها حتی از پنجره‌های اتاق عمل دارن به اتاق عمل نگاه میکنن. ما توی زیر پوست یک شهر هستیم. بچه به دنیا میاد و با آقای دکتر میگه که من نمیخوام توی این دنیای آشغال زندگی بکنم و میخوام برگردم به همون دنیای قبلی. کدوم دنیا؟ دنیای باردو. خب ما فرض میکنیم یه بار داستان رو تا انتها دیدیم، از یک سری سوالهایی که برای ما به وجود اومده لذت بردیم و به دنبال کشف معناهای این اتفاقها و این پرسش‌هایی هستیم که تو طول داستان دیدیم و میدونیم چه اتفاقی قراره بر آقای سیلویو گاما بیفته. آقای سیلویو گاما توی مترو سکته کرده و به کما رفته. وقتی ما اینو تا انتهای فیلم فهمیدیم، حالا برمیگردیم به سکانسی که آقای سیلویو گاما چند تا سمندر گرفته که ببره به خونه و احتمالا میدونیم که برای بچه‌هاش داره این کارو میکنه و در حالی که داره به یک مکزیکی نگاه میکنه، به یک بچه مکزیکی نگاه میکنه، غرق در تفکراتش میشه و به کما میره. سمندر حیوانیه که تو فرهنگ غرب معنای فکر عمیق به درون رو داره. یعنی وقتی که معبرین غربی، کسی که تعبیر خواب میکنن توی غرب یا نمادشناسی میکنن توی دنیای غرب، سمندر رو نماد تفکر به درون میدونن. بنابراین ما با یک تفکر به درون وارد دنیایی میشیم که بهش میگن باردو. هم پسر آقای سیلویو گاما و هم دخترش بعد از اینکه به دنیا آمدن تو سن کودکی مهاجرت کردن به آمریکا. دخترش توی بوستون زندگی میکنه و پسرش توی لس آنجلس همراه اینها زندگی میکنه. تفاوت نوع دیدگاه در این خانواده نسبت به مفهوم وطن و نسبت به هویتی که دارن متفاوته. پسر آقای سیلویو اعتقاد داره که وطنشون امروزه آمریکاست و خودش رو یک مکزیکی نمیدونه و میگه ما دیگه مکزیکی نیستیم چون داریم بر اساس زندگی آمریکایی زندگی میکنیم. دختر آقای سیلویو با اینکه اونجا بزرگ شده دوست داره برگرده به مکزیک. میگه که من نوع زندگی توی مکزیک رو ترجیح میدم به زندگی آروم و بدون دغدغه‌ای که توی بوستون و آمریکا دارم و میخوام برگردم به مکزیک. آقای سیلویو گاما وقتی که توی اون استخر دارن با هم صحبت میکنن بهش میگه من پیشنهاد میکنم این کار رو نکنی، به خاطر اینکه این زندگی توی اینجا زندگی سختیه، زندگی که مدام باید مراقب خودت باشی، توی جامعه امنیت نداری، سرکوب و خفقان توی مکزیک بیشتره و نمیتونیم ما توی این جامعه زندگی بکنیم. اما دختر آقای سیلویو دوست داره که برگرده به مکزیک. خود آقای سیلویو یک سردرگمی عجیبی داره درباره این که آیا زندگی در وطن درسته یا مهاجرت به جایی که بتونی زندگی بهتری داشته. توی این فیلم مدام ما در یک باردو قرار داریم. باردو رو اگه بخوایم مفهومی بین یک دوگانگی در نظر بگیریم، بین زندگی و مرگ یک زمانی وجود داره که روح توی اونجا قرار داره. مدام ما توی این فیلم بین دوگانگی ها قرار میگیریم، بین دوگانگی سنت و مدرنیته قرار میگیریم، بین دوگانگی وطن و مهاجرت، بین دوگانگی گذشته و آینده قرار میگیریم، بین دوگانگی هنرمند و اثرش قرار میگیریم، بین دوگانگی دوست و دشمن قرار میگیریم و مدام انسان، مخصوصا انسانی که توی دنیای شبیه به دنیای مکزیک زندگی میکنه، یعنی ما ایرانی هایی که توی این بره از زمان و مکان در ایران هستیم، به خوبی با فیلم باردو احساسی نزدیکی میکنیم. ما هم شبیه مکزیک یک تمدن و فرهنگ چند هزار ساله داریم که بهش مینازیم، اما امروزه توی جامعه‌ای زندگی میکنیم که همون خفقان و همون امنیت نداشتن رو داریم تجربه میکنیم. ما چیزی نسبت به آینده کشورمون و زندگی توی این وطن نمیتونیم و این دغدغه بزرگ وطن ماست. ما یک سردرگمی در هویت خودمون داریم، اینکه ما تصمیم بگیریم که آیا با تمام سختی ها توی وطن باید بمونیم یا مهاجرت کنیم به جهانی که این سختی ها رو به امثال کشور ما و خاورمیانه تحمیل کرده. همزاد پنداری با فیلم باردو شاید تا آخر عمر
با ما همراه باشه. اینکه مدام ما سردرگمیم در هویت واقعی که به اون تعلق داره. حتی طبق قانون هم توی فرودگاه آمریکا موقعی که دارن پاسپورتاشون رو چک میکنن میگن شما نمیتونی به آمریکا بگی خونه، وطن شما آمریکا نیست. توی سکانس صبحانه موقعی که سیلویو و پسرش دارن در مورد ملیت و هویتشون صحبت میکنن، اگر به حرکت دوربین نگاه بکنید تا موقعی که تضاد اصلی بین این دو نسل یا بین این دو تفکر هنوز به وجود نیامده، دوربین در حال ترکین خیلی خیلی آرومی به سمت این دو تاست. یعنی ما داریم به جهان این دو نفر نزدیک میشیم و موقعی که پسر از پدرش ناامید میشه و مخالفت فکری با پدرش روی میاره، دوربین شروع میکنه به ترک بک کردن و هوا ابری و بارونی میشه. قرار نیستش که ما به پاسخی برای این پرسش هویتی خودمون برسیم. همچنان سردرگمیم و همچنان نمیدونیم که واقعا حتی موقعی که فیلم تموم میشه و با خودمون سالها فکر میکنیم نمیتونیم پاسخ صحیحی برای هویت سردرگم در جهان مدرن پیدا بکنیم. هویت آدم‌ها توی این مرزبندی‌ها به چه شکله؟ آدم‌ها هنوز تعلق دارن به گذشته‌ای که از اون میان و تعلق دارن به حال و آینده‌ای که قرار اتفاق بیفته. خب همه پرسش‌هایی که تا اینجا برای ما پیش اومده که این اتفاقات چه نوع اتفاقاتیه که داره برای سیلویا میفته، در سکانسی که در اتاق به کما رفته و خانواده‌اش بالای سرشن پاسخ داده میشه. حتما شما هم تجربه کردید موقعی که خواب هستید اما در خواب عمیقی نیستید، با توجه به صداهایی که هر از گاهی از اطراف به گوشتون میرسه خوابتون رو پیش میبرید. یعنی رویا سازیتون بر اساس صداهای واقعی که توی دنیا داره اتفاق میفته. تو خواب عمیق نیستید مثلا صدای در میاد، توی خواب میبینید که مثلا رفتید در رو باز کنید. تمام اتفاقایی که ما توی فیلم دیدیم بر اساس صداهایی است که روح و جسم سیلویو توی اون اتاق و در کما دارن میشنون. یعنی همون چند دقیقه‌ای که ما توی اتاق خواب سیلویا هستیم و تک تک جمله و اتفاقایی که توی اتاق میفته اگر دقت بکنیم میبینیم که این اتفاقهایی که دیدیم یک سیر در خواب طولانی و عمیق سیلویاست. دکتر همون ابتدای فیلم میگه که سیلویا با دنیای شما در حال ارتباط هست اما نمیتونه ریاکشنی نشون بده. یعنی ارتباط سیلویا همچنان با این دنیا وجود داره حرفها و صداهای اون اتاق رو میشنوه و بر اساس صداهایی که داره میشنوه توی ذهنش داره خواب میبینه. به تلویزیونی که توی اتاق موقعی که توی کمای روشنه و به پلانهای ابتدای فیلم اگر برگردیم میبینیم همون اخبار و همون آدم‌ها وجود دارن. موقعی که دختر سیلویا داره در مورد موسیقی هایی که سیلویا در کودکی داشته و نوارهایی که توی کودکی داشته صحبت میکنه، سیلویا برمیگرده توی خوابش به موسیقی و رقص. موقعی که پسر سیلویا اون موها رو میبینه ما برمیگردیم به اون پلان. ما تمام اتفاقایی که توی فیلم دیدیم خواب عمیق سیلویا در کماست. پلان‌هایی که ما آقای سیلویا رو توی آینه می‌بینیم بخش واقعی زندگی آقای سیلویاست. یعنی لحظه هایی که اتفاق افتاده و توی روند زندگی آقای سیلویا بوده، بعد از اون ما وارد خواب آقای سیلویا میشیم. یعنی تمام فیلم ترکیبی از واقعیت و خواب آقای سیلویاست، خوابی که درباره پرسش‌های روحش توی همون لحظات زندگیش به وجود اومده. بنابراین هر کجا که ما آقای سیلویا رو توی آینه می‌بینیم لحظه هایی است که واقعا در زندگی آقای سیلویا وجود داشتن.
descansado, en paz. تا اینکه تق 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 در میخوره و آرو یک روح شبیه به سیلویا وارد اتاق میشه. نظاره‌گر تمام اتفاقایی که توی اتاق افتاده و پریشون و افسرده است. روحی که توی شنها قدم میزنه. حالا اگر برگردیم به سکانس اول فیلم، روحی آزاد سرگردان در دنیای باردو، مردی که در سالن انتظار در انتظار به دنیا آمدن بچه است و بچه‌ای که وقتی به دنیا میاد دلش میخواد برگرده به دنیای باردو. روحی که وارد اتاق میشه روح متئوست، فرزند سیلویا. در خونه باز میشه، ارواح سرگردان توی دنیای باردو رو میبینیم که اتفاقاً شاد هستن برخلاف متئو و پلان بی‌نظیر اولین دیدار روح پدر و پسر، دیدار روح سیلویا و متئو. باردو یک فیلم درباره سرگردانی روح انسان در جهان مدرنه. اینکه مفهوم‌ها توی جهان مدرن در حال عوض شدن هستند. آگاهی و نوع زندگی ما رو داره دچار یک سردرگمی در جهان مدرن میکنه. تعریف‌ها دارن عوض میشن. تعریف وطن داره عوض میشه. یعنی خیلی از انسان‌ها هستن که دیگه زندگیشون و فرهنگشون توی کشور دیگه میگذره، اما گذشته و ریشهشون توی کشور دیگه است. ما دوچار یک سردرگمی شدیم توی مفهوم‌ها و تعریف‌هایی که توی زندگی داریم. ما توی برهه‌ای هستیم شبیه به باردو. روح ما و ذهن ما و هویت ما در یک برهه باردویی هست بین جهان گذشته و جهان آینده. همطور که می‌بینیم فرزندهای سیلویا، 3 فرزندش یعنی پسرش، دخترش و متئو به نتیجه رسیدن. پسرش میگه که ما آمریکایی هستیم و ما به جهانی که تصمیم گرفتیم شبیه به اون زندگی کنیم تعلق داریم. دخترش میگه که با اینکه زندگی اونجا درسته ما تعلق داریم به وطنمون مکزیک. و متئو میگه که اصلا ما نیازی به زندگی توی این جهان نداریم. کسی که بیشتر از همه دوچار سردرگمی، کسی که توی سنت‌های گذشته به دنیا اومده و توی جهان امروز بزرگ شده، نسل میانسالی که نسل آقای سیلویو گاماست. اصلا فیلم قرار نیست قضاوت بکنه درباره این که تصمیم کدوم یکی از فرزندهای سیلویا درسته. فیلم فقط درباره سرگردانی نسل آقای سیلویو گاماست در دنیای امروز. دختر آقای سیلویو گاما توی پلانی که دارن میرن کنار ساحل، وقتی که نظام سرمایه‌داری اجازه نمیده که خدمتکار همراه با دختر آقای سیلویا وارد ساحل بشه، حاضر نیست وارد ساحل بشه، حاضر نیست تن بده به قوانینی که سرمایه‌داری براش گذاشتن. اما خود آقای سیلویا کاملا به این نظام سرمایه‌داری تن داده و حاضره که اجازه بده خدمتکار باشون همراه نباشه. فیلمبردار فیلم هم که آقای داریوش خنجی، یکی از بزرگترین فیلمبردارهای حال حاضر سینما. خیلی از فیلم‌های بزرگ کارگردان‌های بزرگ مثل وودی آلن و دیوید فینچر رو آقای داریوش خنجی فیلمبرداری کرده. یه تصویربردار ایرانی فرانسوی که تصویرهایی که توی این فیلم ساخته بی‌نظیر هستن. به نظرم باردو فیلمیه که باید تا آخر عمر بهش برگردیم و نه اینکه خود فیلم باردو رو ببینیم، با تماشای باردو به زندگی خودمون برگردیم.